سلام علیکم دوستان و همراهان گرامی، امید که جور صحتمند باشین. در این ویدیو شما خواهید دید که چگونه ما میتونیم کامپیوتر خود را با بلندترین پروسسور کورش استفاده کنیم. برای این کار ما میریم برنامه رن را باز میکنیم. ویندوز که همراه آر افشار بودین برنامه رن باز میشه. در این قسمت ما تایپ میکنیم ms config. خب با ما این صفحه باز میشه. در این قسمت ما میریم بالای بود و در بالای ادوانس آپشن کلیک میکنیم. بعدا این قسمت نمبر آف پروسسورز تیک مارک میکنیم و در اینجا آپشن که با ما فعال میشه ما میتونیم از این قسمت ببینیم که کامپیوتر ما چند پروسسور کور داره. در اینجا با ما نشان میده که 8 دونه پروسسور کور داره و فعلا ما یک تا استفاده میکنیم. اگر خواسته باشیم که ماکسیممش استفاده کنیم از این قسمت سر 8 کلیک میکنیم و این را اوکی میگیم. وقتی که اپلای گفتیم اپلای و اوکی گفتیم ما ویندوز خود را ریستارت کنیم. کامپیوتر ما با ماکسیمم پروسسور کور شروع به فعالیت میکنه. این بود از ویدیو امروز ما. امید که مورد پسند شما دوستان قرار گرفته باشه. تا ویدیو بعد خداوند یار و نگهدار.